سلام سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ خسته نباشین. امیدوارم که امتحانا رو به خوبی پشت سر گذرونده باشید و سر حال و پر انرژی ترم 2 رو شروع کرده باشین. بچه تو ترم 2 ما قراره که راجع به نور و مسائل مربوط به نور، مسیری که نور در فضا منتشر میکنه و منتشر میشه صحبت کنیم. اصلا نور به چه شکلی در فضا انتشار پیدا میکنه رو بگیم. اینکه نور در مقابل اجسام مختلف مثل اجسام شفاف، کدر، نیمه شفاف چه ویژگی هایی رو از خودش نشون میده رو با هم بررسی کنیم. راجع به سایه و نیم سایه حرف بزنیم و بعدش برسیم به آینه های تخت کروی و همینطور ادامه بدیم. انشالله که بتونیم با هم این ویدیوها رو به خوبی پیش ببریم. شما استفاده کنین، با لایک و کامنت و سابسکرایبتون هم منو حمایت کنین. بچه‌ها چیزی که خیلی جالبه در مورد انتشار نور اینه که نور توی جاهای مختلف از خودش در واقع شکل‌های مختلفی رو بروز میده. جایی که میبینه حضور افراد و اشیا و ماده هست، مسیر انتشار نور بچه‌ها میشه یه خط راست. ولی جایی که ماده‌ای وجود نداره، نور به شکل امواج الکترومغناطیسی منتشر میشه. یعنی ما دو نوع فرضیه داریم برای انتشار نور. یکی این که میگه نور به شکل امواج الکترومغناطیسی، یکی هم به شکل خط راست. گفتیم در حضور ماده به شکل خط راسته که نظریه نیوتن هم هست بچه‌ها. ما توی فیزیک هشتم فقط در مورد انتشار نور به خط راست صحبت میکنیم. یعنی روی تمام مسائلی که این نظریه رو در واقع توجیه میکنه حرف میزنیم. میدونیم اگر نور به خط راست منتشر نمیشد، سایه و نیم سایه‌ای وجود نداشت، خورشید گرفتگی و ماه گرفتگی رو نمیدیدیم. و برای نشون دادنش هم بچه‌ها خیلی کار آسونیه. اگر شب داخل اتاقتون کاملا تاریک باشه، از بیرون نور وجود داشته باشه، یعنی بیرون اتاقتون یه لامپ روشن باشه، درز درب اتاقتون رو که باز کنی، یه نوار باریک یا یه پرتو یا باریکه‌ای روی کف اتاقتون از نور به شکل خط راست میبینی. یا توی جنگل صبح زود شاید اینو تا حالا تجربه کرده باشین که از لابلای شاخ و برگ درخت‌ها نور، پرتوها و اشعه‌های نور که به خط راست منتشر میشه رو شما مشاهده میکنید. الان این شکلایی که دارید میبینید از سایه و نیم سایه، همشون بچه خطوط راست کشیده شده برای انتشار نور. یعنی همشون بر اساس قضیه و نظریه نیوتن دارن حرف میزنن. و دیگه این که بچه ها نور وقتی با اجسام مختلف برخورد داره، حالا اجسام به 3 دسته شفاف، نیمه شفاف و کدر تقسیم میشن. برخورد نور با این اجسام متفاوته. به اجسام شفاف مثل شیشه، پلاستیک های کاملا شفاف که میرسه، نور به طور کامل ازشون چی میشه؟ عبور میکنه. ولی در اجسام نیمه شفاف، مثلا مثل شیشه هایی که مات کننده زدیم یا پلاستیک های رنگی یا ورقه های پلاستیکی رنگی، نور قسمتی ازش عبور میکنه از ماده نیمه شفاف، ولی همش عبور نمیکنه. بقیه نور بازتاب یا بچه‌ها جذب میشه. حالا اینکه چقدرش بازتاب میشه، چقدرش جذب میشه، همه به جنس ماده بستگی داره. هرچی ماده صاف و صیقلی تر باشه و رنگش روشن‌تر و براق‌تر باشه، بیشتر نور رو بازتاب میکنه، کمتر جذب و برعکسش. و در مورد اجسام کدرم که اصلا نور رو از خودشون عبور نمیدن. هیچ جسمی، مثلا فرض کنیم مثل دیوار که یه جسم کدره، مثل مقواهای کاملا تیره، نور ازشون عبور نمیکنه و اجسام در پشتشون دیده نمیشن. بر اساس این ما میخوایم بچه ها مطلب مهم سایه و نیم سایه رو بگیم. هم شکلش، هم تعریفش، هم مسئله های سایه خیلی مهم میشه. اول بیایم تعریفش رو بگیم. طبق حرفی که الان زدیم، گفتیم وقتی نور به یک جسم کدر، مثلا فرض کنین الان آبه یه جسم کدره، نور به جسم کدر که برخورد میکنه بچه ها نمیتونه ازش عبور کنه. فقط اونایی که به لبه های جسم کدر، یعنی به نقطه آ و بی تابیده میشن،
از اون لبه ها مماس بر لبه ها عبور میکنن و روی پرده یا دیوار سایه رو تشکیل میدن. یعنی الان آپریم بپریم سایه چیه بچه ها؟ آبه. حالا توی تشکیل سایه یه نکته خیلی مهم وجود داره، اونم اینه که بچه ها چشمه نور شما نقطه‌ایه. میبینید من اینجا یه نقطه گذاشتم اسمش رو او، یعنی اگر منبع نور شما نقطه‌ای باشه، مثل اینکه مثلا ستاره ها بچه ها تو شب انقدر فاصلهشون از ما زیاده که ما یه نقطه نورانی میبینیم، یا مثلا میتونید این منبع نقطه‌ای رو بسازین. بیاین مثلا فرض کنین توی جعبه کاملا کدر و تاریک یه مثلا لامپ خیلی کوچیک بذارید و یه روزنه کوچیک رو ایجاد کنین روی یه قسمتی از اون جعبه. نور فقط از یک نقطه خارج میشه، به این منبع نور میگیم منبع نور نقطه‌ای. ولی بیشتر منبع نورایی که شما دارین اطرافتون میبینین مثل لامپ، مثل خورشید، اینا همه منبع نور گستردن، یعنی نور رو در همه جهات پخش میکنن و اینکه بچه‌ها انگار از بی‌نهایت منبع نور نقطه‌ای تشکیل شدن. پس اگه منبع نور ما نقطه‌ای باشه بتابه به یه جسم کدر، روی پرده ما چی رو داریم بچه‌ها؟ سایه اون جسم رو میبینیم. سایه هر جسمی شبیه خودشه، این به این دلیله که نور به خط راست در فضا منتشر میشه. حالا بچه‌ها نیم سایه رو میخوایم بگیم. ببینیم من اینا رو زیر هم کشیدم که شما کاملا مقایسه کنیم و درکش کنیم. ببینید گذاشتم او پریم، مثلا یه لامپ مهتابیه. چشمه نور من چیه بچه‌ها؟ گسترده است. نور تابیده به جسم کده. حالا اینجا علاوه بر سایه که آپریم بپریمه، شما نیم سایه ها رو هم دارین میبینید. یعنی وقتی منبع نور گسترده است، بی نهایت منبع نور نقطه‌ای دارین، شما علاوه بر سایه که کاملا تاریک و مرز مشخصی داره، یه سری نیم سایه ها که خاکستری رنگه و مرزش دیگه خیلی مثل سایه مشخص نیست رو هم خواهیم داشت. پس سایه و نیم سایه مال وقتیه که چشمه نور گسترده است. ما میگیم نور رو از لبه های جسممون عبور میدیم و به این ترتیب علاوه بر سایه ببینید نیم سایه هم ما داریم. این میشه تفاوت و در واقع شکل سایه و نیم سایه. چیزی که بچه‌ها خیلی مهمه من اینجا میخوام بگم مسئله های سایه نیم سایه است. اصلا چه فرمولی، از چه جایی این فرمول رو به دست آوردیم و کجا به درد اون میخوره. اگر توی هندسه قضیه تالس رو خونده باشین، میگه اگر یه ضلعی موازی با یه پاره خطی موازی با ضلع سوم یه مثلث رسم بشه، اجزای مثلث کوچیک با مثلث بزرگ متناسبن. ما از همین استفاده میکنیم، یعنی میایم میگیم بچه‌ها آپریم به پریم به آبه. یعنی چی؟ آپریم به پریم طول سایه‌مونه بچه‌ها، این تیکه طول سایه. آب طول جسم کدر مساوی با چیه؟ مساوی با اینه که بچه‌ها شما فاصله جسم کدرتون تا چشمه نور رو بذارید پی، معمولا تو همه کتابا اینجوری معرفی میکنن، و فاصله سایه پرده یا دیوار تا چشمه نور رو معمولا با کیو نمایش میدن. اون وقت اگر شما میگین آپریم به پریم به آبه، اینجا میذاریم مساویه با کیو به روی پی. گفتیم کیو فاصله جسم، فاصله سایه تا منبع نور نقطه‌ایه و پی فاصله جسم کدر تا منبع نور میشه. از این فرمول شما استفاده میکنین. حالا میتونه هر کدوم از این آپریم به پریم، آب، کیو یا پی مجهول باشه و اینو تو مسئله از شما بخواد که پیدا کنید. یه چیزی که اینجا لازمه یادآوری کنم بچه‌ها اینه که فاصله جسم کدر تا سایه رو اگه نگاه کنیم میشه کیو منهای پی. چرا؟ کل این فاصله کیوه، اینم پیه، ازش کم بشه پس کیو منهای پی. تو بعضی مسئله ها اینو به شما میدن، میشه فاصله سایه دیوار پرده
تا جسم کدر. به این ترتیب بعضی وقتا بچه‌ها فرمولا رو میان اینو مثلا توی قدر مطلق میذارن، میگن یعنی این اندازه ها هیچ وقت نمیتونه منفی باشه، پس این فرمول رو برای سایه به شما میدن. بعضی وقتا بچه‌ها سایه های شما دو بعدیه، مثلا یه جسمی دارین دایره‌ای شکل، مستطیل شکل، مربع شکل، برای اونا مساحت هم ما میتونیم پیدا کنیم. یعنی بیایم بگیم مساحت سایه که با اسپرین نشون میدیم به مساحت جسم کدر مساوی هستش با حالا آ' به آب به توان 2. بچه ها چون مساحت دو بعدیه اینم باید توان 2 بگیره، یا مساوی بذارید با چی بچه ها؟ کیو به روی پی، اونم به توان 2. حالا گاهی لازمه هر دوشو بنویسید، گاهی مثلا میتونید فقط رابطه اسپرین به اس آ' به آب به توان 2 رو بذارید، یا اسپرین به اس رو مساوی بذاریم با کیو به پی به توان 2. اگر مثلا مساحت سایه رو خواست یا مساحت جسم کدر رو خواست، این فرمول میشه برای استفاده در مساحت سایه و مساحت جسم کدر. حالا من براتون مسئله حتما از این باید بنویسم و حل کنم. شما یه استراحت بکنین تا اینجا، یه آبی یه نوشیدنی چیزی بخوریم، من میام دوباره. باشه. Most days I can barely leave my bed, 'cause someone lives rent free inside my head. I say I'm not okay, I'm terrified when I go to sleep, when I close my eyes. What the hell am I supposed to... خب سایه نیم سایه رو تا اینجا یاد گرفتی؟ اینو داشته باشین. تو ویدیو بعدی میام براتون یه مسئله یا چند تا مسئله راجع به سایه مساحتش حل میکنم. خوب به اونم توجه کنین که این مبحث رو خوب یاد بگیرین. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموشتون نشه. خدا نگهدار.